واقعه قدیر که بدون شک یکی از مهمترین حوادث و رخدادهای تاریخ اسلام و تاریخ تشیع به شمار می رود، به عنوان سنگ بنای اول اثبات حقانیت مکتب تشیع توسط بسیاری از پژوهشگران مسلمان و غیر مسلمان، موضوع نگارش کتب و مقالات فراوانی شده است. دانشنامه الفبایی قدیر کاوشی جدید بر پایه نیازهای روزآمد شده است که از سال 1392 شروع و در سال 1399 به اتمام رسید و راهی بازار نشر گردید. حجت الاسلام و المسلمین شیخ محمد رضا شریفی، پژوهشگر حوزه معارف اسلامی و مدیر مؤسسه قدیرستان، کار تألیف و تدوین این دانشنامه را با هزینه های شخصی بر عهده گرفت. در معرفی مخاطب این دانشنامه آمده، واقعه قدیر اگرچه ماجرایی برای اعلان ولایت 12 امام شیعیان است، اما بهانه‌ای بود تا خاتم الانبیا صلی الله علیه و آله در آخرین فرصت‌های عمرش همه آنچه از راه اسلام تا قیامت مانده را ترسیم فرماید و رهتوشه لازم را برای این مسیر طولانی پیش بینی فرمایند. این است که در جای جای این واقعه مسائل متعددی از معارف اسلامی مطرح شده و پایه‌های اعتقادی بیان گردیده و راهکارهای زندگی بشری ترسیم شده است. بنابراین تدوین دانشنامه قدیر برای استخراج همه آن چیزی است که میتوان از این آخرین یادگار رسول الله صلی الله علیه و آله برای دنیا و آخرت انسان‌ها به دست آورد و راه سعادت را بر اساس قدیر برایشان هموار کرد. فاطمه موسوی، اخبار شیعه. در این رابطه گفتگویی دارم با حجت الاسلام و المسلمین شیخ محمد رضا شریفی، مدیر مسئول مؤسسه قدیرستان و استاد و مؤلف مباحث قدیر از شهر مقدس قم. سلام علیکم، وقتتون بخیر جناب شریفی. سلام علیکم و رحمت الله. از چه منابعی در تدوین این دانشنامه بهره برده اید؟ آیا از منابع اهل تسنن هم استفاده کرده اید؟ در مورد اینکه از چه منابعی در این تدوین این دانشنامه استفاده شده، قطعا به خاطر اینکه برد این دانشنامه همه مجامع علمی رو در سراسر جهان پوشش بده و جای خودش رو باز کنه، قطعا از منابع شیعه و منابع اهل سنت استفاده شده و یکی از منابعی که ما استفاده کردیم منبع واقعا نورانی ابقات الانوار که تألیف علامه بزرگوار مرحوم میر حامد حسین رحمت الله علیه که استفاده کردیم و چکیده دلائل حدیث قدیر رو حتی به صورت یک مجلد کامل قرار دادیم که بشه استفاده کرد و در مورد حدیث قدیر دیگه جای هیچ شک و شبهه‌ای نباشه. و از کتاب‌هایی که استفاده کردیم، ما شاید حدود 1000 جلد کتاب، عنوان‌های مختلفی که در این طول این 14 قرن استفاده شده بود، دانشمندان و بزرگانی که در مورد هم حدیث قدیر، خطبه قدیر و تاریخ قدیر و ادبیات قدیر و جغرافیای قدیر کلن کتاب‌های تألیف شده بود توسط بزرگان بهره بردیم و همه اینها مطالعه شد، دستبندی شد، به صورت واژگان در اومد و در این کتاب جا گرفت. حاج آقا شریفی، آیا دسترسی به این دانشنامه به صورت دیجیتالی هم فراهم شده یا فقط نسخه کاغذی آن موجوده؟ ببینید، یکی از اهدافی که در تهیه این دانشنامه بود اینکه بنای بر این بود که سایتی به نام ویکی قدیر آماده بشه و راه اندازی بشه. قطعاً برای بارگذاری این سایت باید محتوایی آماده میشد که به حمدالله این محتوایی که آماده شده در 26 جلد که یک جلد فهرست هست و نمایه و 25 جلد محتوای کامل، ما قطعاً مسیر رو در پیش داریم که انشاءالله تمام این محتوا بارگذاری بشه روی سایت ویکی که از زمانی که خب همین پروژه شروع شد و کار محققین و گروهی که مشغول به این فعالیت بودن به حمدالله و نظارت خوبی هم از طرف بزرگان و
کسایی که واقعا بعضی از بزرگان حدود 30 سال تجربه کار تألیف در مورد قدیر داشتند که ما بهره بردیم و به کار علمی دقیق الحمدلله آماده شده. این رو برنامه داریم در سایتی به نام ویکی قدیر بارگذاری کنیم، اما الان کل این دانشنامه رو اگر کسی بخواد به صورت دیجیتالی دریافت کنه الان موجود نیست انشالله، پس از اینکه بارگذاری شد و الان هم تقریبا بخش از اون 1/3 اون بارگذار شده، داره محتواهای دیگه هم به بحث این دانشنامه و مطالب قدیر اضافه میشه. حاج آقا شریفی، به صورت خلاصه بفرمایید ارزش افزوده و مزیت ویژه این دانشنامه بر سایر پژوهش‌های صورت گرفته در این زمینه چیست؟ در مورد اینکه خب چه مزیتی این دانشنامه داره نسبت به دانشنامه دیگه، که خب این قطعا یه سوالیه که ما دانشنامه قدیری نداشتیم در جامعه تشیع، و امروز یکی از افتخاراتی که هست برای کل جامعه شیعه که این دوره از کتاب 26 جلدی همچون نگینی درخشان در بین کتب شیعه می درخشه. لذا ما الان نمیتونیم بگیم که این دانشنامه چه مزیتی به نسبت به دیگر دانشنامه ها، چون یه دانشنامه قدیر داریم. اما اینکه بگیم حالا به چه هدفی و چه تعابیری در تهیه این دانشنامه دیده شد، اینکه خب قطعا مجموعه ها و تألیفات مؤلفین و زحمات بزرگان پراکنده بود. با جمع آوری زحمات بزرگان و کنار هم قرار گرفتن و به صورت واژه‌ای این ادعا میشه کرد که الان یک مجموعه فاخر آماده شده که اگر در هر کتابخانه یا مؤسسه ای یا در جاهای مختلفی که کار علمی و پژوهشی انجام میگیره یک نسخه از این دوره انشالله قرار بگیره، قطعا بسیار مفید خواهد بود که دسترسی کاربران یا افراد محققی که میخوان انشالله کار کنن رو آسان خواهد کرد. و میشه گفت بهترین مزیت اینکه جای خالی این دانشنامه پر شده، و قطعا انشالله در سالهای آینده تکمیل تر خواهد شد و محتوای اون انشالله اضافه تر خواهد شد. انشالله این هدیه به محضر حضرت زهرا سلام الله علیها بوده، نظر مرحمت حضرت سید الشهدا علیه السلام اهل بیت علیهم السلام باشه، و انشالله بتونیم گام های بعدی رو در جهت سایت ویکی قدیر در فضای مجازی و انشاءالله رساندن این محتوا به عزیزان و بزرگواری که تشنه معارف قدیر هستن انشاءالله موفق باشیم. خداوند شما عزیزان رو موفق کنه، ما هم انشاءالله در خدمت به قدیر و همه قدیریان موفق بگرداند به امید ظهور آخرین وارث قدیر، و انشاءالله با دعا بر فرجشون همه شوار خدای من متعال سارم. اللهم عجل لولی کل فرج یا علی مدد. مدیر مسئول مؤسسه قدیرستان و استاد و مؤلف مباحث قدیر از شهر مقدس قم با ما بودند.